ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. کسی رو ندارم به غیر از تو تنها ای آقا، به جز تو به کی میشه روزم من اینجا. دلم رو زدم توی خونت به دریا واسه هر دل که شکسته است، واسه هر کسی که خسته است. توی منوز هر کی ظاهر تو باشه میدونه بر نمیگرده از در این خونه معیوب